سلام، الهه هستم. شما دارین یک دیگه از ویدیوهای کانال تکنیک و تاکنیک رو تماشا میکنید. اگر از محتوای پیج خوشتون میاد و دوست دارید آموزش‌های بعدی رو از دست ندید، کانال رو سابسکرایب کنید. بریم که این عکس رو تبدیل کنیم به یک عکس خاص. اولین چیزی که مهمه یک کپی از بک‌گراند. مثل همیشه با زدن دکمه Ctrl J و انتخاب رکتنگل تول با زدن دکمه U روی کیبورد یا از قسمت تول بارمون رکتنگلمون رو انتخاب کنیم. یک مستطیل که تقریبا از زیر چشمها شروع میشه و به بالا. از قسمت فیل و استروک فقط کافیه فیل رو انتخاب کنیم و رنگ مشکی رو بزنیم. راست کلیک میکنیم روی لایه و Convert to a Smart Object. از منوی فیلتر Liquify رو انتخاب میکنیم. به دلیل اینکه ما تصویر رو نداریم شاید یه چند باری تمرین لازم داشته باشه. Forward Warp رو انتخاب میکنیم. سایزش رو میتونین هر چیزی که خواستین از اینجا تغییر بدین. بذارین روی همون 60-70 باشه. ما میتونیم لیکوفای رو همین الان هم تغییر بدیم. اگر جای مناسبی نبود و یا خواستیم متفاوت ترش کنیم دوباره از قسمت فیلتر لیکوفای و میتونیم ادیت کنیم. برگردونیم به حالت قبل با زدن دکمه Ctrl Z روی کیبورد. خب لایه عکسمون رو انتخاب میکنیم و از قسمت Quick Selection Tool Select Subject رو میزنیم. ما برای اینکه بخوایم زمینه رو تغییر بدیم باید اصطلاحاً سلکتمون رو اینورس کنیم، یعنی برعکس کنیم. Ctrl Shift I و یا Select اینورس و رنگ مورد نظرمون رو انتخاب کنیم. من رنگ زرد رو انتخاب کردم. Alt و بک اسپیس رو میزنیم و تغییر میدیم و یا از قسمت گرادیانت پینت باکت تول رو انتخاب میکنیم. با کلیک راست روی لایه که درست کردیم راسترایز رو میزنیم که تبدیل به عکس بشه. کنترل رو نگه میداریم و داخل عکسمون کلیک میکنیم. رنگ رو داخل لایه انتخابیمون میریزیم. با کنترل دی سلکت میکنیم و براش رو انتخاب میکنیم با زدن بی روی کیبورد. روی حالت سافت ران میذاریم و فلور رو یه مقداری میاریم پایین. لایه ها رو با هم مرج میکنیم با زدن دکمه کنترل ای. قسمت ادجاستمنت ها کالر لوکاپ رو انتخاب کرده و میتونیم بهش رنگ بدیم. کار ما آماده است. امیدوارم که لذت برده باشید. یادتون باشه که کانال ما رو سابسکرایب کنید و با لایک و کامنتاتون به ما انگیزه بیشتری بدید. تا ویدیوی دیگه.